اصلا چیز گرفته بایرو بایرو نشان چوچه مندک گرفته بایرو تو نه چوچه مندک گرفته تو شکاری چوچه مندک شکار کرده قربان علی چکار بونی؟ دیم جور بونی برای بچه پیاو بازی کنه اوه ماشالله گود زبردست پیش نمیله بچه اینجا مصروف است دیم جور کرده رایه برای خسنگ چنده رایین تاکی آو جمع شونه اینا او بازی بیتنن لبم بچه هسته بله یک دیگه خواهن دختر رایین ماشاءالله اینش خوب کلان درخت است تایشی زده تا که بال بوره توخکن او دختر تو چیز توخمونی؟ ها؟ مایی؟ مندک شکار مونی؟ او بله از من انداختی او دختر گفتی مندک شکار مونم چیکار نی مندک بس کباب کده مخری اینچ تو یک دف مندک کباب کده مخری بس چی مونی دیگه ریزه دخترو بله یک دیگه خواهن دختر رایین مستی کده رایین او دختر پیش کده از گیر ازی تو تا کده راییه
او نونو او نونو چیکار مونه نونو او نونو ماشالله نونو را چیکار مونه نونو شرم خورد نونو از ما او نونو نونو شرم خوردی از ما او نه از گرشیله با آمد نونو ماشالله نونو را چی ایران من ده طرف ما نونو نونو چکرم ده پیکنیکم ده نونو نونو هم پیکنیکم ده چکرم ده نونو ماشالله نونو را نونو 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 چی ایران من ده طرف ما نونو مگه کیا در ویدیوی ما جور مونه نونوم خبر شده که ما در ویدیوی نونو را جور مونم نونو ماشالله نونو را نونو چکرم ده پیکنیکم ده نونو اینجیم یک گروپ بچه هم ده که در لدو بازی مونن اینه یک گروپ بچه اینجیم ده ششتن در لدو بازی مونن مصروفی لدو بازی کدو هستن یک گروپ بچه اینجی ششتن اینه اینی درخت خینجاگه تو خینجاگ کده اینه تو درخت خینجاگ است ای خینجاگش خامه تا بالی ماشالله چی خوشنمای بوز است یک شاخ شتای یک شاخ ازی شخکیه توخکن یک شاخ بالکل شخکی است یک شاخ شتای صبر مایی را تربوز بیدم چی مزده کده مخره توخ اونه مزده کده مخره اون خوشنمای بوزه ماشالله دوخ یک شاخشی اینجی تاو خورده نمیله چاکورا یک شاخشی بس اینا انت شخکیه یک شاخشی دوخ اوه اون مزه کده مخره ها صبر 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 ما تبي صبر نشوف ما هنا بیا ختم پیسه ازم باید بوزه بیدم بایرو یا بوز و بوز وانا دیگم امروز لاتشی ازی بور شده خورده اونا کنه سبب اینا خالی تربوز مخرایی امروز لاتشی ازی بور شده یا ما
این ما سیر کده نمخوره ما این میشه بخواد این ما این بیگر نون good ونیش پوست داره توخ نمخوره نمیشه بخور سما یعنی کم منده توخ ختم پیسازم ماشاءالله انت ठाकुर بوزا بور